سلام به همه دوستان عزیزم، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید و ممنون که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. تو این ویدیو به شمال تهران و منطقه توریستی دربند اومدم و میخوام تو این روز برفی و سرد اینجا رو به شما معرفی کنم. اگه به سفر علاقه داری و دوست داری با اماکن گردشگری آشنا بشی، پیج من رو سابسکرایب کن تا با هم به مکانهای مختلف سفر کنیم و لذت ببریم. منطقه دربند یکی از مناطق خوش آب و هوای تهرانه و جزء محله‌های قدیمی تهران محسوب میشه. مجسمه کوهنورد نماد میدون دربنده که حدود 50 سال پیش در این محل نصب شده. این مجسمه زیبا 3 متر طول داره و نماد کوهنوردان ایرانی محسوب میشه. منطقه توریستی دربند تو همه فصل‌ها زیباست. ترکیب پیاده‌روی سنگی در کنار انواع کافه رستوران‌ها و دستفروشایی که انواع لواشک، آلو و ذرت رو می‌فروشن جذابیت اینجا رو بیشتر کرده. از میدون دربند مسیری به مسافت 300 متر وجود داره که انواع مغازه‌ها به فروش انواع خوراکی‌ها و تنقلات مشغول هستن. رستوران ها و کافی شاپ های معروفی هم تو این قسمت قرار دارن که آخر هفته ها بسیار شلوغه. قدمت محله دربند به 200 سال قبل برمیگرده و موقعیت مکانی و آب و هوای خوب اون باعث شد تا همیشه مورد توجه افراد ثروتمند و پادشاهان قدیم ایران باشه. در دوره قاجار هم تعدادی از شاهزاده ها در اینجا سکونت می‌کردند. در دوره پهلوی هم رضا شاه یک مهمانخانه و تعدادی ویلا در این منطقه ساخت و جالب این که مهمانخانه دربند اولین اقامتگاه ایران بود که مناسب پذیرایی از شخصیت‌های داخلی و خارجی بود و بعدها به هتل دیپلمات تغییر نام پیدا کرد. دسترسی به دربند خیلی آسونه. شما باید خودتون رو به میدون تجریش برسونید و برای رسیدن به میدون تجریش
اتوبوس‌های تندرو خط میدون راه آهن، میدون تجریش و یا ایستگاه مترو تجریش بهترین گزینه است. بعد از اون هم از طریق تاکسی به راحتی به میدون دربند بیایید. مسیر دربند به قله توچال یکی از پرطرفدارترین مسیرهای کوهنوردی تهران محسوب میشه و ساعت اولیه صبح خصوصا روزهای تعطیل کوهنوردای زیادی رو میبینید که در حال صعود به قله توچال هستن. من در قسمت‌های بعدی به ارتفاعات بالاتر میرم و مسیر کوهنوردی رو بهتون معرفی میکنم. باغ زیر کرسی غذا با نون داغ دیزی سنگی کرسی آلاچین باغ بخاری سرساله ببین آلاچین باغ رو رستوران‌های دربند در تهران خیلی معروفن و به خاطر رودخونه زیبایی که از وسط اون رد میشه بعضی از رستوران‌ها سکوهایی رو در آب قرار دادن و شما میتونید برای صرف غذا یا میان وعده روی اونها بشینید و لذت ببرید. از رستوران‌های معروف دربند هم میشه رستوران کوهپایه، رستوران باغ بهشت، رستوران باغ ایرانی، رستوران آستان، رستوران جوانان و سفره‌خانه آبشار رو نام برد. میگه مگه گروهی نه دربند تو همه فصلا زیباست، اما اگه شلوغی جمعیت رو دوست دارید پنجشنبه ها و جمعه ها و اگه دنبال محیط خلوت‌تر و سکوت بیشتر هستید سایر روزای هفته به این منطقه برید و لذت ببرید. اگه به دربند سفر کردید باید بدونید که جاذبه‌های گردشگری زیادی در اطرافتون قرار داره.
مجموعه تاریخی کاخ سعدآباد نزدیکترین جاذبه گردشگریه که درب شمالی اون در میدون دربند قرار داره. پارک گلاب دره هم حدوداً 2 کیلومتر با دربند فاصله داره و تفریحات خوبی مثل سورتمه، زمین‌های ورزشی، پیست دوچرخه سواری و آبشار رو در خودش جای داده. امامزاده صالح و بازارچه سنتی تجریش هم جاذبه گردشگری جذابیه که حدوداً 6 کیلومتر با دربند فاصله داره. تا الان ویدیوهای زیادی از این جاذبه گردشگری باهاتون به اشتراک گذاشتم که میتونید با مراجعه به پیج اونها رو تماشا کنید. دوستان عزیزم، مثل همیشه ممنونم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید و قسمت‌های بعدی کوهنوردی در دربند رو از دست ندید. ویدیوهای زیادی از اماکن تفریحی و تاریخی شهرهای ایران توی پیج هست که توصیه میکنم اونها رو هم تماشا کنید و لذت ببرید.